तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा سلام مادر جان. علیک سلام. آقا رحمت، صلاح ندونستی درباره بیماری هاجر چیزی به هم بگی؟ خوب شد که اومدم، وگرنه این بیچاره اینجا تنهایی میموند. مادر جان شما سکر بودین. نمیخواستم الکی اذیتتون کنم. بعدش هم از کجا میدونستم که حالش اونقدر بد میشه؟ آروم، اجازه بده ببینم. اون زن و شوهری که قسم خورده بودن که من آرامش نداشته باشم، اون پسرشونم شه داد که به مامان باباش کشیده شده. هر روزشون جنگ و دعواست، هر روزشون بحثه. خدایا توبه، استغفرالله. اینقدر من اذیت شدم که نگو. جونمو برداشتم و رفتم. مادر جان ببینید تبش کم شد؟ فکر کنم پسرم، دستم دیگه خسته شده. چند روزیه هاجر خیلی یاد زویا میفته. دیشب پا شده بود نشسته بود سر سجاده. دخترم انقدر به فکر اونه که خودشو به این روز انداخته. معلوم نیست اون تفلکی هم کجا تنهایی مونده. ای خدا چی بگم. گریه نکن دخترم، گریه نکن. همه چی درست میشه انشاءالله. صبا جان، بیرون خوش گذشت؟ بله عمه. نه بابا، این که ساکت بود. همه خریدارو من با سلیقه خودم کردم. خب خوبه دیگه، همه عمر باید به سلیقه تو زندگی کنه دیگه. از حالا عادت میکنه. چیه این حرفم؟ کجاش اینقدر عجیبه؟ بابا امروز نه، فردا که باید شما دوتا عروسی کنید. مگه نه خواهر؟ من راست نمیگم؟ آره نفیسه، خدا هرچی خیره برامون بخواد. فاضل، زویا خانم نمیاد برای غذا؟ الان خوابن، استراحت میکنه. آهان. من یه لحظه میرم میام. بابا اون خوابیده دیگه، برای چی میخوای مزاحمش بشی؟ ببین این روزها بچه ها مگه میذارن مادرشون بخوابن؟ خوبه یکم استراحتم میکنی. سفرتون چطور بود؟ صبا شارو خودیده خیلی خوشحاله نه؟ آره صبا که خیلی خوشحاله، اما من خوشحال نیستم. مگه من تو رو فرستادم که خوشحال بشی؟ من فقط میخواستم که دخترم خوشحال بشه. بله، اما خوشحالی دخترت لب تیغه. این حرفت یعنی چی؟ با اون چیزایی که من دیدم و شنیدم به نظرم خیر صبا تو اینه که با شاهرخ خیلی زود عقد کنه، خیلی زود.
اونجا هم گوشی گذاشتم، بگیریش تو اتاقم زنگ میخوره. اگه سقف غریبه رو برای خودت خونه بدونی بازم خونه نیست. اگرم یکی نشون بده مال توه بازم مال تو که نمیشه. خواهر، من نمیدونم اون دختر کیه و چرا شما اونقدر باهاش خوبین، ولی یه چیزی رو خوب میدونم که سبا دختر برادرتونه. بیشتر از همه هم به صمیمیت شما و شاهرخ نیاز داره. همه اینا درسته کریم، ولی چیزی که تو داری میگی و من متوجه نمیشم. چطوری تو این اوضاع شاهرخ و سبا میتونن عقد کنن؟ سبا هنوز از این ازدواج کاملا مطمئن نیست. چیزی هم که روانشناس گفته بود. خواهر، روانشناس گفت عروسی نکنه، عقدو که نگفت. در ضمن این روزا سبا خیلی نرمال شده. من و نفیسه میخواستیم که سبا و شاهرخ عقد کنن. نه مامان، من نمیتونم عقد کنم. سبا شرایطشو نداره. سبا شرایطشو داره پسرم، خودم تو چشاش دیدم. با دیدن تو اوضاش بهبود پیدا کرده. کریم و نفیسه راست میگن، الان وقت مناسبیه. نمیدونم چه عجله ای داری. چرا نمیتونین منتظر بمونین؟ چه ربطی به عجله داره؟ امروز نه فردا که باید این کارو کرد. دیگه چرا طولش بدیم؟ ممکنه با این عقد حال سبا هم بهتر شه. شاهرخ، داری کجا میری؟ دارم یه چیزی ازت میپرسم. مامان سمیر گریه میکنه. بچه ها همش گریه میکنن، بعدم درست نیست این موقع بری اونجا. آخه شاید حالش خوب نباشه. مامانش دکتره دیگه، خودش مراقبش هست. اما اون نمیتونه نگهش داره، اذیت میشه. وایسا، اذیت بشه براش خوبه. نگهداری از بچه رو یاد میگیره. ول کن دیگه، به حرف من گوش کن، دارم ازت میپرسم. مامان، من الان حرفتون رو نمیفهمم. اون بیچاره داره گریه میکنه. شاهرخ، این چه شده؟ نمیدونم چه شده، همش گریه بدش به میکنه. من. جونه، بیا اینجا. آخه آروم جون، آروم. زویا، این که خیلی تب داره. چرا زودتر بهم نگفتی؟ نمیخواستم شما را الان اذیت که کنم. بیشتر اذیت شدم. آروم. بیا ببریمش بیمارستان. حال سمیر دیشب بد بود؟ بله، تب شدیدی داشت. الان خوبه؟ خدا رو شکر. دیشب دیگه داشت جونمو میگرفت. خوب شد شاهرخ اومد، بهش دارو داد، خوابوندش. بعدش خیالم راحت شد. شاید آغوش شاهرخ رو میشناسه. آره، خیلی بهش عادت کرده. این چیز خوبی نیست. شاهرخ تا کی مشکلات تو حل کنه زویا؟ تا کی به امید شاهرخ زندگی میکنی؟ من به امید کسی زندگی نمی کنم. شاهرخ که دیگه اصلاً. پس شاهرخ رو آزاد کن. منظورتون چیه؟ تا وقتی اینجایی اون اصلا با سبا ازدواج نمیکنه. تو تا وقتی اینجایی به اون نگاه هم نمیندازه. ببین دخترم، هر کسی ممکنه با تو ازدواج کنه، اما به جز شاهرخ هیچ کسی نیست که سبا رو بگیره.
شاهرخ اسیر عشق توه. تا وقتی هم عاشقی که تو جلو چشمش باشی. من خیلی مستاصلم که اینا رو میگم. اونو آزادش کن. از اینجا برو. سلام عرض شد آقا. علیک سلام. یه اینا رو بگیر. اینا رو بذار تو اتاق زویا خانم تا خودم بیام. آقا زویا خانم رفتن. این کلیدم دادن به من. یعنی چی؟ کجا رفته؟ آقا من چیزی نمیدونم. حتما یه چیزی گفته دیگه. هیچی نگفته؟ آقا راستش خانم بزرگ رفتن تو اتاق ایشون. همین که خانم بزرگ برگشتن یکم بعدش زویا خانمم رفتن. مامان، زویا کجاست؟ خب حتما تو اتاقشه. نه اونجا نیست. من الان دیدم. وسایلش هم نیستن. مامان جایی رفته؟ چطوری میتونه بدون خبر بذاره بره؟ تو این شهر کسی رو نمیشناسه. من از کجا بدونم؟ من از دیروز ندیدمش. جدا؟ فاضل که میگفت رفته بودین اتاقش. آها آره، رفتم حال سمیر رو بپرسم ازش. شما چیزی بهش گفتین؟ شما چیزی بهش گفتین؟ صحبت که کردم. رفتم حال بچه رو بپرسم. اگه جایی رفته دیگه تقصیر من چیه؟ جون منو قسم بخوری. جون منو قسم بخوری. چیزی بهش گفتی؟ آره یا نه؟ چی بهش گفتین؟ چی گفتین؟ بهش گفتم از اینجا بره. از زندگیت بره بیرون. اگه اون جلو چشمت باشه تو صبا رو هیچ وقت قبول نمی کنی شاهرخ. شاید الانم قبولش نکنم. زویا،
پاشو بریم خونه. کدوم خونه؟ من که خونه ای ندارم. خیلی ممنونم که این همه مدت تو خونتون پناهم دادی. چرا داری مزخرف میگی؟ پاشو. من که گفتم خونه ندارم. به چه مناسبت منو میبرین خونتون؟ نسبتی هم باهاتون ندارم. بریم خونه بحثا ادامه بدیم؟ ببین، حال سمیر اصلا خوب نیست. اگه تو سرما نگهش داری حالش بدتر هم میشه. چیزیش نمیشه. مثل مامانش پوستش کلفته. چرا اینطوری میکنی؟ چرا اینطوری لج میکنی؟ من لج میکنم یا شما؟ فکر میکنی چی کارمی؟ چرا همش مراقب منی؟ برای مراقبت از تو نیازی ندارم نسبتی باهات داشته باشم. همچین نسبت بدون اسمی تو چشم دنیا مثل فحشه. من به دنیا کاری ندارم. ولی من با دنیا کار دارم. میخوای منو جلوی مردم دنیا کوچیک کنی؟ نمیخوام کوچیکت کنم. میخوام از دنیا نجاتت بدم. زویا، من نمیتونم ببینم تو اینطوری در به در داری میچرخی. چرا حرف منو باور نمی کنی؟ چی کار کنم که تو باورت بشه؟ چی کار کنم که تو حرفمو باور کنی؟ با صبا ازدواج کن. اگه واقعا خیلی به فکر منی، اگه دلت نمیخواد من و بچم در به در باشیم، پس با صبا ازدواج کن. ببین زویا، مامانم هرچی مادرت گفته. حرف اشتباهی نزده. تو به خاطر من با صبا ازدواج نمی کنی. مگه اینطور نیست؟ نه اصلا اینطور نیست. پس چرا باهاش ازدواج نمی کنی؟ لطفاً از اینجا برو. من تحملشو دارم در به در بچرخم، ولی نمیذارم به خاطر تو آبروم بره. اگه علت بی‌آبرویی تموم کنم چی؟ با من میای بریم خونه؟ باشه، تا بیا خونه من با صبا عروسی میکنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو هنوز نخوابیدی؟ خوابم نمیبره. به خاطر شاهرخ ناراحتی؟ اون زویا خوابو به هم حروم کرده. تو الکی نگران شدی نفیسه. نگرانی ما فقط از شاهرخه. فقط باید یه جوری شاهرخ با صبا عقد کنه. حالا اون دختر اونجا باشه یا نه برامون فرقی نمیکنه. فرق میکنه. خیلی فرق میکنه. اما تو متوجه نمیشی کریم. اگه خیلی فکر کنی بیشتر پکر میشی نفیسه. بخواب. تو بخواب. من خوابم نمیبره. با نگرانی هیچی درست نمیشه نفیسه. تو فقط دعا کن که یه جوری صبا و شاهرخ عقد کنن. دیگه همه نگرانیامون تموم میشن. معلوم نیست نگرانیامون تموم میشن یا بیشتر میشن. اصلا معلوم نیست.
من زویا رو راضی کردم آوردم. به سختی. دیگه شما بهش نمیگید از اینجا بره. به تایی زنگ بزنید بگید من اومدم با سبا عقد کنم. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझा कि ना तेरे تا بیا خونه من با سبا عروسی میکنم. तो की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू यो जान मेरी मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी समझिया समझिया दिल दिया गलियां समझिया मेरिया बाबा आजा तेरिया खुशबुआं लब दिया मेरिया सावा तेरे बिना سلام خواهر، حالت چطوره؟ سلام. کریم اینجا چه خبره؟ خواهر دوستای سبا خیلی اصرار کردن که باید بیان و شلوغ بلوغ کنن. واسه همین ما یه مراسم کوچولوی ماهیون گرفتیم. مراسم مایون؟ کریم ما میخواستیم یه عقد ساده بگیریم، بعد اینا دیگه چیه؟ بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. گفتیم شاهرخ که نمیتونه هر روز مرخصی بگیره و بیاد، برای همین به جای عقد یه مراسم عروسی گرفتیم. عروسی؟ چی؟ اما نفیسه. بابا خواهر بقیه این حرفا رو بعداً میزنیم. شاهرخ جان تو زودی برو لباساتو عوض کن، مهمونا منتظرن که تو بیای. خواهر شما هم عوض کنید، من براتون 2 تا لباس آماده کردم. مامان اینجا چه خبره؟ شما که گفتین یه عقد ساده است، فقط عقد میکنین. از عروسی و رخصتی چیزی نگفته بودین. پسرم سعی کن متوجه بشی. نه نمیتونم بفهمم. آروم حرف بزن، کاری نمیشه کرد. دیگه کاری نمیشه کرد. نفیسه و کریم همه کارشونو کردن، منتظرن. اگه میخواستن این کارا رو کنن حداقل بهم میگفتن، ازم میپرسیدن.
اگه ازشون میپرسیدیم 1000 تا بهونه برامون میترشیدن. شاهرخ هم هیچ وقت به این راحتی حاضر به این ازدواج نمیشد. سلام ولی اون خیلی عصبانیه. تو قیافشو دیدی؟ سلام علیکم. سلام، خوش اومدین. خوش اومدین. اگه موقع رخصتی بزنه زیرش چی؟ حداقل یه کارت دعوت میدادی بهشون. الان اینطوری یهو نمیشه همه اینا رو کنسل کرد شاهرخ. پسرم سعی کن درک کنی. خیلی آبروریزی میشه. شما دوتا خواهر و برادر یه چیزیتون خیلی مثل همه. ترس از مردم، ترس از آبروریزی. ولی نگران نباش، خواهر خودش شاهرخو برای این ازدواج راضی میکنه. هیچ راه فراری برای اون دوتا نمیذارم. الان بهتر اینه که هر چی داره میشه بذاری بشه. مامان پسرم راه دیگه ای نداریم، راهی نمونده. لطفاً شاهرخ، لطفاً پسرم. ما داریم کار درستی میکنیم. روانشناسم گفت عروسی نگیریم. روانشناس بره به جهنم. پسره داره از دستمون میپره، تو نگران روانشناسی؟ با عشقی که من تو چشای شاهرخ برای زویا دیدم هیچ راهی برامون نمونده کریم. این ازدواج باید انجام بشه. سلام. سلام علیکم. تا بچت به دنیا بیاد میتونی همینجا بمونی. امیدوارم اینجا راحت باشی. من سعی کردم هر چیزی نیازه آماده کنم. اگه چیز دیگه ای میخوای به هم بگو. زویا این که خیلی تب داره. چرا زودتر بهم نگفتی؟ نمیخواستم شما را اذیت کنم. برن که بیشتر اذیت شدن. آرو بیا ببریمش بیمارستان. حاجه بلند شد دیگه از تخته. انقدر به تو رسیدم که خودمم دارم مریض میشم. بچه‌ای که مادرش چشمش رو ناراحتیش ببنده. خیلی آدم بدشانسیه مامان. من منظورم این نبود. وقتی آدم سرشو میذاره تو بغل مادرش همه ی غم و غصه عالم و فراموش میکنه. اما وقتی مادر خودش بچه‌شو دور کنه چی؟ بچه بیچاره کجا میره؟ من کی همچین چیزی گفتم که انقدر داستان داری میگی؟ من پیرم. خب یه وقتایی یه چیزی از دهنم در میره دیگه. اگه اینقدر از من ناراحت شدی خب من برمیگردم میرم خونم. اون بیچاره اگه از اینجا نمیرفت پس چی کار میکرد؟ من نه فقط از بغلم دورش کردم، تازه داشتم یکی رم از بغلش میگرفتم. با اینکه مادرم نتونستم قصه‌شو کم کنم. ذره ذره داشتم زویا رو میکشتم. ذره ذره کشتمش. اتفاقا خوب شد که از اینجا رفت. وگرنه مادری مثل من از کجا میفهمید که غم بچهش چیه؟ غم فرزند چیه؟ بس کن دیگه حاجه. آخه چقدر گریه میکنی؟ بس کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بس دیگه، چقدر دیگه میکشی؟
تازه شروع کردم. او صبا، میدونی تو چقدر خوشبختی؟ داداش شاهرخ اومده. آخ که چقدرم خوش دیپه با اون لبخند $1,000,000. اوف، قسم میخورم من که مردم. داداش شاهرخ اومده؟ داداش مگه دیوونه شدی؟ اون دیگه داداش ماداش نیست، دیگه قراره شوهرت بشه. اوف، منم نشستم چه حرفایی میزنم و بیرون خاله منتظرمه. من رفتم باشه. اون داره شوهرت میشه، بهش میگی برادر؟ دیگه وقتشه که کلماتتو عوض کنی. ببین، دستمو ول کن. دستمو ول کن. تازه شروع کردم. گفتم دستمو ول کن. نمیخوام هنو بذارم. اما برو بیرون. برو بیرون. احمق. شوهر. الو، با خیال راحت گذاشتم بری به یه شهر دیگه درس بخونی. همه میگفتن دختر جوون و نفرست بره، اما فرستادمت. ولی تو چی کار کردی؟ منو شرمنده کردی. الو، وقتی نمیخوای حرف بزنی چرا زنگ زدی؟ صبا، مامان، اینا کیان؟ چقدر زشتن. از وقتی اومدن اینجا چرا نمیرن؟ عزیز دلم، اومدن کارای عروسی تو بکنن دیگه. ما گفتیم بیان. این همه آدم که اینجا دارن میچرخن، 200 نفرم که اونجا توی اتاقن. نه مامان، شورشو در آوردن. برید بهشون بگین که برن خونه هاشون. دختر من، اونا اومدن تو شادیمون شریک بشن. نه مامان، نمیتونم تحملشون کنم. اعصابم خورد میشه، شما که میدونین. باشه جونم، باشه عزیز دلم. امروز عروسیته، بعد عروسی همه میرن. قول میدم جونم. بیا اینجا. ببین پرنسس من، فقط امروز رو باید تحمل کنی. قول. باشه جونم، همه میرن، همه چیزم درست میشه برات. آها، الان وقتی داروهاته، برم داروهاتو بیارم. باشه عزیزم. جونم، بیا دختر خوشگلم. آفرین. بهشون بگین که زودی برن. من اعصابم به هم میریزه، شما که میدونین. عزیزم هیچی نمیشه، داروتو بخور، همه چی درست میشه. آفرین عزیز دلم. دختر خوشگل من، الان یکم استراحت کن، من برم پیش مهمونم. کارم داشتی؟ آره، برای عقد و بله گرفتن دارن میان پیش صبا. خب برای چی اینقدر از این قضیه نگرانی؟ برو بیارشون دیگه. تو چت شده نفیسه؟ 2-3 تا مرد دارن میان پیش صبا، نکنه دوباره بهش حمله دست بده. اون یه دونه مرد رو هم نمیتونه پیش خودش تحمل کنه.
تو نگران نباش، من فکر همه چیو کردم. تو فقط برو و بیارشون. ای بابا چرا وایسادی وقت رو هدر میدی؟ من که گفتم برو بیارشون. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحیم. صبا دختر کریم، آیا بنده وکیلم؟ قبل تو؟ بگو دخترم، بگو. بله قبل تو. وقتی جلومون تبدیل به حقیقت میشه حس میکنیم دیگه نمیتونیم نفس بکشیم. اما اینطوری نیست. کم کم همه چی برامون عادی میشه. شما باید با همین ازدواج زندگی کنی. چرا متوجه نمیشی زایا؟ من اون احساساتی که در مورد تو دارم در مورد صبا ندارم. ولی من هیچ حسی به شما ندارم شاهرخ. چطور میشه یکی بسوزه و خاکستر بشه اون یکی روحش هم خبر نداشته باشه؟ رو راست بهت بگم زایا، تا هیچ وقت به من فکر نکردی؟ حتی یک لحظه؟ بهم جواب بده زویا، لطفاً. نه، من هیچ وقت به شما فکر نکردم، حتی یک لحظه. تو کی جانے پیار میرا میں کرا انتظار تیرا. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.